سلام خانم مبشر. سلام. خب ببخشید نمیدونم مشکل چی بود، کار نمی‌کرد. با کامپیوتر مشکل داشت دیگه. احتمالاً مربوط به دستگاهتون میشه، چون اگه مشکل زوم بود الان هم نباید میتونستید صحبت کنید. بشه خب. بله. خب حالا اول اگه سوالی دارید بپرسید، بعد بریم سراغ اسپیکینگ امروز. نه فعلا سوالی ندارم. سوالی ندارید. بسیار خب. بازم با بخش اول شروع میکنیم. لطفاً یه قلم کاغذم کنارتون باشه اگه خواستید یادداشت بردارید. بعد میریم به سراغ بخش دوم و سوم. خب با بخش اول شروع میکنم. Okay, ready? Yes. Do you enjoy dancing? Why? Well, honestly, I'm not good at dancing, but I love dancing a lot. I remember when I was younger, I used to go to some class, but I think I don't have that intelligence of dancing. And I love dancing because That's okay. Enough. Some class. خب الان به وایش هم میرسیم. برای اینکه اینجا رو توضیح بدم. خوب بود. چند جمله اولتون رو بدون اشتباه گفتید. خیلی هم عالی بود. یعنی نسبت به مثلا یه هفته این همه تغییرات خیلی زیاد بود. یعنی خوشم اومد. 3-4 تا جمله سریع گفتید بدون ایراد. فقط این که نگاه کنید گفتید I used to go to some class. اشتباه نیست، کاملا درسته. اما این ببخشید انگلیسی ترش چی هست؟ بگید I used to take. شما take a class میکنید، درسته؟ اونا غلط نیست ولی take a class انگلیسی تره. شما دارید همش سعی میکنید، یعنی باید سعی کنید شعاف کنید که چقدر تسلط دارید، چقدر حرف زدنتون ترجمه ای نیست، واقعا انگلیسی. خب حالا برسیم به why. Now explain why. Because I think dancing will help me to release my negative emotions. That's it. So when yes, and when I dancing, actually I don't think out. That's it. Okay. So. Or maybe it's better than don't overthinking. اوکی، حالا خرابش کردی. اولا که because استرس رو بذارید روی because نه because. بعد dancing will help me. نمیتونم بگم این غلطه، اما وقتی دارید آیدیای خودتون رو میگید، دارید درباره اپینین خودتون صحبت میکنید، از چه زمانی استفاده میکنید؟ از زمان حال ساده. اما شما اینجا will به کار بردید. دارید اپینین میگید، پس حواستون باشه این باید حال ساده باشه. When I dancing من اینجوری شنیدم یا اشتباه شنیدم؟ منظورتون when I'm dancing بود؟ من I dancing شنیدم؟ When I'm dancing. خب من اشتباه شنیدم. بعد گفتید I don't think out چیه این وسط؟ یعنی فکرای زیاد. من نشنیدم هم چیزی. یه همچین فریزال وربی داریم؟ مثل help out. نمیدونم، فکر کنم از خودم در آوردم. من هم چیز نشنیدم. اینو باید سرچ کرد. حالا من think out که به من اینو think out و خودم به ذهنم اومد مثل help out، یعنی یه کمک بزرگ. think out هم یعنی فکرای زیاد. نمیدونم اگه باشه خب باید اینو سرچش کرد، ولی در کل بگم چیزی که ازش مطمئن نیستید و تو آیلتس نگید. توی آیلتس شما باید بچسبید به اون حاشیه‌های امنتون. خب البته الان داریم تمرین میکنیم، شما اینا رو میگید، من بهتون میگم اشتباه نیست اینا، ولی واسه ماک که میرید یادتون باشه اونجا دیگه هر چی به ذهنتون رسید نباید به زبون بیارید. اگه مطمئنید بگید، یه خورده شک دارید نگید، چون اگه نگید نمره از دست نمیدید. think خالی بگید هیچ نمره از دست نمیدید، سر جاش نمره.
اما همین که بگید think out بر فرض اینکه think out اشتباه باشه و میگم الان من اینو نشنیدم شاید اصلا اینم درست باشه، اون وقت اون نمره ها رو از دست میدید به جای اینکه داشته باشیدش. خب بله. I don't think out. بعد یه چیزی گفتید overthinking. این جمله رو من یادداشت نکردم. overthinking درسته اما توی اون جمله اشتباه بود، یعنی جملهتون تنسش ناقص بود. مثلا میتونید بگید it stops me from overthinking. یه همچین چیزی درست میتونست باشه. it stops me from overthinking. خب بریم سراغ سوال بعدی. Has anyone ever taught you to dance? Yes, I remember when I was a kid, my granny used to dance very well, and she tried to learn me some dancing. But unfortunately, I didn't have any talented, so she was disappointed of me. Okay, wait. اینی که گفتید یاد یه جمله افتادم که جا انداختم. توی جملات اولتون داشتید درباره اینتلیجنس صحبت می‌کردی که منظورتون تالنت بوده، درسته؟ تالنت بله. که اشتباه گفتید اینتلیجنس. She tried to learn me. ببینید learn به معنای teaching توی انگلیسی قدیم، انگلیسی باستانی وجود داشته. learn هم به معنای teach بوده هم learn. اینجا باید چی میگفتید؟ She tried to teach me. teach me. اشتباهی گفتید learn. اتفاقا تو یکی از گرامرها هم اینو گفته بودید ولی متاسفانه الان اشکال نداره. اشتباهو کرد. تکرار بشه درست میشه. نه اشکال نداره. متاسفانه نداره. بعد گفتید I didn't have any talented. چرا؟ چی باید بگید؟ any talent. آها. حالا talented رو میخواید به کار ببرید چی باید بگید؟ جمله رو چجوری باید تغییر بدید؟ I wasn't. آفرین. Yes. بله. I wasn't talented. بله. I wasn't talented. چون درسته دیگه. I wasn't talented. To be talented. To have a talent. Very good. Okay, now next question. How often do you have dreams? Well, it depends on my mood. For example, when my mind is free, I always dreaming about something professional. But sometimes I have a bad mood. For example, I'm worried about something. I couldn't dreaming about something, and I just. Wait. اوکی. ضبط صدا رو انجام میدید؟ خانم مبشر بله تا اونجایی که میتونم، یعنی تا اونجایی که میتونم نه خیلی انجام میدم، ولی یه چیزی رو اعتراف میکنم بعضی وقتا گوش نمیدم، یعنی دوباره هی میدونم دارم غلط میگم دوباره صدامو ضبط میکنم، ولی راستش رو بخواین واقعا چند جا وقتی که صدامو ضبط کردم همون متنی که براتون نوشته بودم توی گزارش دیروز اونو گفتم صدامو ضبط کردم و تصحیحش کردم، یعنی یه جاهایی شد بعد براتون فرستادم. خیلی اتوش ایرادامو در میارم. خب این خودش ولی وقتی گذاشت دیگه تو این که هفته. خب ولی چی ادامه بدید؟ ولی وقتی که میخوام حتی مثلا بعضی وقتا مامانم هم بیچاره میشونمش که به حرفام گوش کن، چون یکی میشینه جلو نگاش میکنم اصلا یه چیز عجیبی میشه، حتی میگم مامانمه گل میشم. خب باید کنار بیایید با این قضیه دیگه. الانم پیش شما یکم هول شدم، وگرنه وقتی خودم با خودم دارم میگم خیلی احساس این برای خیلی این شکلیه. برای خیلی این شکلیه. خب وقتی خودشون تنهان همه چی اوکیه. مشکل دقیقاً سر همین کنار اومدن با این استرس هست دیگه. بعد حالا چرا گوش نمیدید به حرف خودتون، به صدای ضبط شده خودتون؟
مشکلتون با اون چون وقتی که حرف میزنم قشنگ ایرادامو میفهمم همزمان، بعد دوباره ترجیح میدم صدامو ضبط کنم و آخر سر وقتی درست احساس میکنم دیگه هیچ مشکلی ندارم و اون موقع اون صدای آخرم گوش میدم. گوش میدید بالاخره. بله. همین باعث میشه که ایراداتون کمتر بشه. الان سرعت صحبت کردنتون بیشتر شد، لزومی نداره که الان سرعتتون بیشتر بشه. ولی خب یه چند تا ایراد دیگه رو بگم. این نشون میده هنوز به اندازه کافی به صدای خودتون گوش نمیدید. هنوز اون تیچر توی کلتون میدونید کامل فعال نشده که نذاره یه همچین ایرادایی داشته باشید. مثلا گفتید I always dreaming about. I always یعنی خیلی واضح گفتید I always. هنوز دارید حال ساده و استمراری با هم قاطی میکنید. I'm always dreaming about یا I always dream about، بسته به اینکه نقطه نظرتون چی بوده. و دیگه اینکه I have a bad mood اشتباه نیست، ولی انگلیسی ترش چیه؟ بنام اینه bad mood. آفرین، انگلیسی ترش اینه، بنام اینه bad mood. پس میدونید. بعد I'm worried اینو گفتید. این ایرادش چیه؟ I'm worried. I'm worrying. خب یا باید بگید مثلا when I'm worrying about something. When I'm worrying about something. یا when I'm worried. بله. I couldn't dreaming. ادامه حرفتون این بوده. I couldn't dreaming. این ایرادش چیه؟ I can't dream. آفرین. پس میدونید. اینا ایرادهاییه که مال مثلا زبان یاد گرفتن قدیم هاتون بوده، ولی چون خودتون رو تصحیح نکردید وقتی که دارید حرف میزنید حواستون به ایراداتون نیست، همطور میاد بالا به صورت ناخودآگاه. خب ادامه رو میدیم. یه سوال دیگه. Why do some people have nightmares? Maybe it's because that routine they have in a whole day. For example, maybe some person has some problem in her or his job or work. So I think it depends on people who has some problem in a whole day. It depends on people who has some problem. Yes. People. No. People who have. برای people به جمع میاد. وقتی میگید some person براش میتونید ضمیر جمع بیارید. بله. خب به جای اینکه بگید who have problem I don't know who has problem in his in her، به جای اینکه he his her his her بگید میتونید بگید in their job in their work in their days. این رو هم میتونید. Okay. Is dreaming important to our well-being and health? Why? Yes. I think dreaming make a goal for someone. For example, a goal. Make a goal. منظور از dreaming اینجا خواب دیدنه ها. Okay. Would you please repeat your question? Sure, of course. Is dreaming important to our well-being and health? Why? Yes, of course. If you have enough sleep in a whole night, in the next day you have some energy and you are really fresh for do your job or study in rest of the day. Okay. For که میاریم که یه حرف اضافه است. اگه بعدش فعلی بیاد باید ING بگیره. For do نمیگه. For doing. و بعد نگاه کنید صحبت سر خوابیدن نیست، صحبت سر خواب دیدنه. شما حرفی که زدید اطلاعاتتون درباره خوابیدن بود که مثلا چقدر بخوابیم سر حالی. ما سوالمون درباره خوابیدن بود. یه بار دیگه میپرسم و حواستون باشه به used to، به present perfect، به passive. خب یه بار دیگه. Is dreaming important to our well-being and health? Why? و قبل از اینکه باز پاسخ بدید
اگه همه ویدیوهای اسپیکینگ رو دیدید حتما اینو میدونید. یه وقت سوال عجیب غریبی از ما پرسیده میشه مثل همین، حتما هیچ آیدیایی نداری چی بگیم. خیلی حالا جواب بدید. Well, I've never thought about it before, but I remember when I was a kid, I used to be sick all the time. And when I was sick, I had some bad dreaming. So I remember the next day I was feel so bad, and it's had an effect to my health, and it makes me feel worse. So I think yes, it affects to my health, to our health. اوکی. یه اسطوره که به کار بردید خوب بود. گفتید که I had some bad dreaming. Bad dreaming. Bad dreams. Bad dreams. Bad dreams. درستش چیه؟ ولی خب به جای bad dreams میشه nightmare رو به کار برد. Nightmare. Yes. I was feel so bad. بعدش گفتید I was feel so bad. No, I felt so bad. میدونید. It's had a effect to my health. ایراد این جمله it affected my health. یا it had an effect on my health. این structure میدونید که to affect something این فعلشه، روی چیزی اثر گذاشتن affect فعله، یا to have an effect on something effect نمونه. هر دو یه معنا رو میدن، دومی ساختاره، اولی فقط فعله. میتونید بگید it affected my health یا it had an effect on my health. هر دو رو می نویسم. it affected my health یا it had an effect on my health. اوکی؟ و بعد worst نه worse the worst نه worse bad worse و بعد the worst. میخواستید بگید حالم بدتر میکرد، وقتی حالم خوب نبود حالم بدتر میشد، پس worst اینجا اشتباه. worse it made me worse. بسیار خوب. سوال بعدی. What are your most favorite foods? Well, if you'd asked me about 1 year ago, I'd have answered I love fast food. But I give up eating junk food. So I should tell you, I'm keen on vegetarian dishes. Very good, excellent. عالی بود. این سوال قبلا کار کردید؟ بله. نه خوبه. خیلی خوب بود. آفرین. خب what are your least favorite foods? Well, I remember when I was a kid, I used to be sick all the time, and my mother made me a soup that tasted awful, and she forced me to eat that. So I've hated all kind of soup since. Excellent. آفرین. عالی بود. باریکلا. خیلی عالی. خب سوال بعدی. Do you prefer eating at home or in a restaurant? Why? Well, خب یه چیزی بگم ببخشید. این well رو زیاد تکرار میکنید. خب خیلی بله. سه چیز بذارید. Well, okay, all right. یک درمیون ازشون استفاده کنید. به عنوان فیلر که به جای اینکه اول فکر کنید به جای اینکه بگید و خیلی خوبه که این مشکلاتو ندارید. پس یا well یا okay یا all right. کل نشید. حالا اگه یه وقت دوره تکرار شد مهم نیست. یه بار دیگه میپرسم. Do you prefer eating at home or in a restaurant? Why? No. All right. I didn't feel comfortable when I eating at home. I remember when I was a kid, my parents used to work
out, and before my sister was born, I had to had the lunch on my own, and it made me feel lonely. So I prefer to eat lunch or dinner, to have lunch or dinner with my family and with my friends in the restaurant, because we can chat together about various things, and we found more sociable, and I think the restaurant is better. خب حواستون به تنس ها باشه. خب یهو از گذشته نیایید حال. مثلا یه چیزی رو میگید انگار که در مورد گذشته بود، بعد یهو یه چیزی رو میگید انگار زمان حاله. این حواستون به این قضیه باشه، یهو چینجش میکنید. اینجا کلمه این رو چجوری تلفظ میکنید؟ اینجا تایپش کردم. Before. استرس روی before. مثل because. Before. شما استرس رو میذارید اول. Before نه. Before. این استرس ها نمره داره. Before. I was eating at home. I ate at home. داشتید درباره اون زمان صحبت میکردید. البته تو انگلیسی بریتیش، تو گرامر بریتیش شما میتونید گذشته استمراری رو به این منظور هم به کارش ببرید. حالا با اون اطلاعات گرامر امریکن فرق میکنیم، مهم نیست. اصلا ممکن ازتون ایرادی گرفته نشه. I had to lunch on my own. این ایرادش چیه؟ I'd have. خرابترش کردید؟ نه اشتباه گفتم. I had to have lunch on my own. خب این یعنی که الان شما رایتینگتون حتما خیلی باید جلوتر از اسپیکینگ باشه. وقتی میبینیدش متوجه میشید ایرادتون چیه. خب we find more sociable. این اصلا یعنی چی؟ داشتید میگفتید تو رستوران که هستیم we find more sociable. No, I said I find more sociable. یعنی روابط اجتماعی بیشتری پیدا میکنه. نه تا همچین معنی نمیده. sociable به این معنی نیست، به معنی روابط اجتماعی بهتر نیست. sociable یه صفته. I feel social. I find more social. بازم نه. چی میتونید بگید؟ باز فیله رو به کار ببرید بهتره. با سوشیبل میتونید یه کارش بکنید. میتونید بگید I feel sociable. More sociable. یا I feel sociable. بله. یه خورده عجیب غریبه ولی میتونید بگید. حالا میشه اینجوری گفت. خب سوال آخر و بعد بریم سراغ بخش دوم. Okay. Do colors have special meaning in your culture? Yes. We have so many colors that's meaning some different. No, let me. Would you please repeat the question? Sure. Excuse me. Do colors have special meaning in your culture? Yes, I think so. For example, we have some color that they have some meaning for us. For example, yellow remind us the shining of sun, or blue means freedom, and green always remind us the nature and fresh. Yes, that's it. خب نکنید. گفتید we have some color that they have some meaning. این جمله ایرادش چیه؟
توی conversational English یه نیتیو هم اینجوری حرف میزنه با مکس. مثلا میگه we have some colors that they have some meaning. مثلا این شکلی. این ایرادی نداره توی conversational English. اما اینجوری که دارید میگید یعنی relative clauseتون مشکل داره. ما این دتر رو میاریم که دوباره نگیم مثلا they. چی باید بگیم؟ چجوری باید این جمله رو درستش کنیم؟ بذارید جمله‌تون رو بنویسم. بگید ایرادتون بگید. We have some colors that meaning that have some meaning. Colors that have some meaning. Yes, very good. Or which have some meaning. Yes. Yes. اینو چی تلفظ میکنید؟ Freedom. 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 O-M. O-N. Yes. در آخر کلمات تو انگلیسی M یا N تلفظ میشن. Freedom. بله. Green. Freedom. و بعد گفتید green remind us the nature freshness. این جمله چجوری باید درست بشه؟ The green remind us nature and freshness. پس ساختارش رو نمیدونید. To remind someone of something. Green یه دونه است مفرده پس میشه reminds. Reminds us of the nature. The color green مثلا. The color green reminds us of the nature. The nature. اوکی. خب معناشون رو گفتیم. شما به معناشون خیلی اشاره نکردید. مثلا اینکه red is a symbol of love. مثلا the color red is or the symbol of love. Green is the symbol of peace. مثلا صلح. یه همچین چیزی. اینا رو یادتون باشه. Okay, now let's go to part 2. Part 2. خب part 2 چون میدونید که سوالا بهتون داده میشه. منم اینجا براتون تایپش میکنم. لطفا قلم کاغذ دستتون باشه. من تایم میگیرم. برای پارت 2 ویدیو رو گوش دادید دیگه. باید چه کار کنید درسته؟ بله. خب نگاه کنید. اوایلش شروع میکنید شما یادداشت برداشتن شاید فریز حتی در حد جمله هم بنویسید. اما کم کم که تمرین کنید دیگه چند تا کلمه مینویسید و زیاد خودتون درگیر نوشتن نمیکنید برای بخش 2. خب بله. میکنم براتون. خب این سواله. الان تایم میگیرم. ببخشید فقط چون اینکه اینجا میره من اسکرین شات گرفتم چون اینجا میاد و یه لحظه میره. Talk about a pet. خانم مبشر فقط شما نوشتین talk about a pet that you once had. بله. اور ادامه نداشتی؟ نه. یعنی چی؟ این جمله براتون عجیبه؟
نه عجیب نیست. آخه اینطوری بود که 3 تا سوال میپرسید که کی این مثلا داشتی، کی برات خریده، نمیدونم، یه چیزی اینطوری بوده. خب من فکر میکردم اونطوری کیو کارت. خب آره اینم کیو کارده، ولی شما درباره انیمال و پت کار کردید، درسته؟ بله. خب این همون ورییشن است که میگفتم، یعنی به محض اینکه پت دیدید یهو نیایید هرچی از قبل کار کردید و بگید. ببینید آیا سوال جزئیات خاص و متفاوتی داره یا نه، که الان میبینید این داره. خب تایم رو شروع میکنم، هر وقت گفتم تموم شد شروع کنید به صحبت کردن. بله. شروع شد. Okay, your time is up. I want to tell you. Okay. من اینجا یادداشت بردارم. Okay, go on. Well, I wanna tell you about the most amazing time that I've ever had in my whole life. When I was a kid, I used to live in a house with a small yard, and my sister and I always kept some chicken in summer in our yard. I remember when we go to some grocery store, my mother bought us some chicken. But unfortunately, most of the chicken didn't bear it, and for example, for just 1 week they were alive and they died. And I remember me and my sister and I played with this chicken every day, and we had a really great time. And I'm finished. خب شد یه دقیقه و نیم. خوبه، اما به همه سوالا جواب ندادید. سوالی بود که مثلا چه کری لازم داشته، چه جور مراقبتی میخواست. خانم مبشر، من فقط یه جمله دیدم. آها اینجا نیومد بالا که جمله. متاسفم. بله. فقط به خاطر همین ازتون پرسیدم. فقط من این talk about a pet that you once had. من فقط اینو دیدم. ببخشید. اوکی اشکال نداره. خب همین حدی که گفتید when we go to the some grocery store، they و some با هم نمیاد. این یک. دومی که در مورد گذشته بود، پس when we went to some grocery store. When we went to some grocery store. خب بعد یه جای دیگه some chicken گفتید که میدونید chicken میشه جمع هست دیگه. some chickens چند chickens. هی این some chicken یا these chicken رو تکرار میکردید، این اشتباه بود. بعد most of the chicken بازم most of the chickens باید میگفتید didn't bear it. خب البته معنا رو رسوندید، ولی اگه از کلمه survive استفاده میکردید اینجا خیلی بهتر بود. خب didn't survive. حالا اشکال نداره، من یه دونه متن دیگه بهتون میدم چون این سواله رو کار کردیم. خب این یکی.
نگاه کنید. اگه براتون نیومد دوباره کلش رو براتون پیست کنم. الو، صدای منو دارید؟ الو صدای من سلام. خب بله من صداتون رو دارم. براتون اومد کل من؟ بله خانم مبشر، من بعد روش اینجوری یه دونه میزدم با انگشت روش که کامل بیاد. اشتباه از من بود. بله دوباره هم فرستادم. بازم بله اگه گرفتیدش من شروع کنم تایمو. بله گرفته میشه. شروع شد. Okay. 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 You can start talking. Well, okay. I want to tell you about one of the most exciting things that that on in my life. I love doing activities, outdoor activities, but it depends the weather. For example, in summer when the weather is sweltering and it's hot, I love running or climbing. But in winter, when everywhere covered by snow, I like skiing because it make me feel so good and it helped me to release my negative emotion. I always do outdoor activity in a mountain or in a long road in a very beautiful village. And I do outdoor activity with some of my friends who loves skiing, climbing, running, and something like that. Because this activity makes us excited, make us exciting and very powerful. So I think these activities are really good for everyone, for their energy, for their healthy and something like that. I'm finished. Okay, 2 دقیقه‌ام شد. خب ببینید، خیلی راحت اگه یه مقدار دیگه شما کار کنید میتونید نمره اسپیکینگتون رو افزایش بدید، چون ایده کم نمیارید. خوب میتونید 2 دقیقه‌تون رو پر کنید. هرچند الان یکی از سوالا رو جا انداختید. سوال این بود که آیا کسای دیگه که این کارو میکنن همین حس شما رو دارن یا نه؟ یعنی هر کی این کار رو انجام میده هم مثل شما اکسایتد میشه یا نه؟ خب آخرش گفتم که چون این یه ورزشاییه که آدم رو سر حال میکنه، هر کسی اینو انجام بده همین حس منو داره. فکر کنم جملتون این بود، مثلا کلی گفتید مثلا it makes us exciting. خب اولا که باید بشه excited، ولی it makes us excited نشون نمیده که شما دارید اینو میگید.
مثلا میتونید بگید که فکر میکنم هر کسی که everyone who does that مثلا، ولی it makes us یه چیز کلی دارید حرف میزنید، جواب اون سوال نیست. خب حالا از بالا بگم بهتون، اولا جمله هاتون رو نمیخواد با I wanna tell you about چیز شروع کنید. خب این کلیشه بله. سابق بود برای سپیکینگ های آیلتس و اینجوری صحبت کردن، اینطوری که من شنیدم، خب من اگزامینر نیستم و نبودم، و اینطوری که شنیدم یه جور تقلید رو نشون میده و نمره خاصی نداره. اگه نمره هم ازتون کسب نکنه، تقلیده، انگار حفظی. I wanna tell you, I wanna talk to you about. شروع کنید به حرف زدن. بله. مثلا شروع کنید Well, I love mountain climbing. از همونجا شروع کنید به ادامهش. اصلا لازم نیست بگید I wanna tell you. این مال قدیما بود. از این شکل بله. خب بعدش این که excited و exciting اشتباه نگیرید. excited میشه هیجان زده. شما هیجان زده میشید. exciting میشه هیجان انگیز. به جای هم به کارشون نبرید. و excited و exciting نیست تلفظشون. excited. exciting. yes. بعد one of the اوکی همین گفتید I want to tell you. It depends the weather که میدونید درستش اینه که بگید it depends on the weather. خب بله. الان یه مقدار سرعتتون زیاده. الان که دارید سعی میکنید جملاتتون رو تصحیح کنید، سرعت صحبت کردنتون رو یه خورده کند کنید که بتونید بیشتر فکر کنید تا ایرادهاتون کم بشه. بین جملاتی که میگید فرصت فکر کردن داشته باشید. اتفاقا دقیقاً یکی از مشکلام همینه. خودم وقتی صدامو گوش میدادن همش میگفتن چرا اینقدر تند حرف میزنی؟ من اصلا تو فارسی اینقدر تند حرف نمیزنم. بعد به خودم گفتم اوکی حالا آروم. بعد که آروم میخواستم حرف بزنم یادم میرفت چی میخواستم بگم. چون وقتی آروم حرف بله باید تمرین کنم. نمیدونم چرا اینگاه مثلا 100 سال من انگلیسی حرف میزنم مثلا خیلی برام راحته همینجوری تون حرف میزنم. ببینید مثلا یکی از راهکارهای ما ناخودآگاه برای حفظ تمرکز، چون میدونیم لحظه‌ای که از حرف زدن باز بایستیم فکرمون شروع میکنه به واندر کردن، این ور اون ور رفتن. برای اینکه تمرکزمون حفظ بشه، حرفمون یادمون نره، تون حرف میزنیم. حتی توی فارسی هم همینه. یعنی کسایی که میبینید تون صحبت میکنن یهو حرفشون که متوقف کنیم میگه یادم رفت چی می‌خواستم بگم. خب دقت کنید این شکلیه. پس این یه راهکار حالا ناخودآگاهی که شما یه جایی در پیش گرفتید، اما خب نتیجه بدی واسه آیلتس داره دیگه. ایرادهایی دارید که حیفه. میدونید که نباید این رو داشته باشید. حالا بلد نباشید اشکالی نداره، ولی مثلا همینجور ریز یه آن این طرف یا تو اون طرف یا آی ان جی و نمره میبره. همون موقع که صدا قطع شد من داشتم همینطوری واسه خودم حرف میزدم. داشتم اینو بهتون میگفتم که من الان که دارم نگاه میکنم و موقعی که خودمو تصحیح میکنم دقیقاً مشکلاتم سر اینه که آی امو میگم آی نمیدونم چند تا حرف اضافه ها رو غلط قلوب میگم، وگرنه اصل گرامر رو بلدم. بله درسته. ولی موقع حرف زدن که میشه انقدر نمیدونم هول میشم یا به خاطر اینه که خب خیلی حرف نزدم همش یادم میره. نه حواستون نیست، یادتون که نمیره، چون همون لحظه که من ازتون میپرسم میدونید جوابش چیه، درستش چیه، پس یادتون نرفته. درسته. فقط اون لحظه حواستون نیست، تمرکز ندارید. همون ضبط صدای خیلی کمکتون میکنه. شما تازه یه هفته از شروع کردید جدی ضبط صدا رو. خب بقیه‌اش هم میگم. گفتید که everywhere covered by snow. when everywhere covered by snow. when everywhere is covered. بله. It makes me feel رو که شما گفتید مشکل نداشت. release تلفظش تلفظ نمره داره. release نیست. فکر می‌کنم با realize اشتباه می‌گیرید تلفظش رو. release رها کردن اون نگاتیو ایموشنی که گفتید، realize که فهمیدنش دیگه است. some of my friends who love الان تطابق فعل و فاعل نداره. some of my friends who loves یه همچین چیزی گفتید. یا باید بشه friends who love یا one of my friends who loves. my friend. بله. و یه جای دیگه هم گفتید که it makes us exciting. منظورتون excited بوده.
درسته؟ excited. بله. اینا صفات منتهی شونده به ایدی هن به اصطلاح. میخوام ساده‌ش رو بگم که یعنی فاعلید، خودتون دارید این کار انجام میدید. I'm interested in blah blah. I'm excited blah blah. اما برعکسش زمانی که ing میگیرن یعنی یک فعلی روشون اجرا میشه. exciting هن. مورد هیجان قرار میگیرن یا interesting هن. مورد علاقه قرار میگیرن یا همچین چیزی. و بعد I think do this activity. این ایرادش چیه؟ I think doing this activity. آفرین. I think doing this activity. For و بعدش این کلمه رو چی تلفظ میکنید؟ Energy. آفرین. پس میدونید تلفظ درستش این است. استرس روی سیلاب اوله. Energy. و بعد ببینید این یکی ایراد رایج خیلی از زبان آموزهاست. healthy چون آخرش ای داره، صدای ای داره، فکر میکنن همون سلامتی فارسی که آخرش ای داره. در صورتی که healthy یه صفته به معنای سالم. سلامتی به انگلیسی میشه health میشه سلامتی. healthy میشه سالم. خب it's good for your health. شما گفتید که it's good for یا it's exciting نمیدونم یه صفتی گفتید ولی for their healthy این رو اشتباه کردید. for their health. خب حالا من چند تا سوال ازتون میپرسم. Yes. Are the people in your country calm or they get excited easily? Well, Iranian people always get excited about very simple things. Okay. For example, when they همینجا دوباره جملتون فکر کنید. فعل نداشت جملتون. exciting و excited و جاشون رو اشتباه گفتید. از اول دوباره میپرسم. Are the people in your country calm or they get excited easily? اصلا عجله نکنید. آروم جواب بدید. Iranian people always get exciting about get excited. get excited. ببینید exciting ببخشید. آره. exciting توصیف میخواد بکنه یه چیزی ولی excited یه اسمه یعنی حالتیه که یه آدم داره. بله. هیجان زده میشه. ولی بله. چرا من اینقدر گیر دادم به این؟ نه فقط شما نیستید. برای خیلی از زبان آموزها اینجوریه. نمیدونم چرا حالا از یه جایی آب میخوره. خب دوباره میپرسم. Are the people in your country calm or they get excited easily? Well, Iranian people get excited so much because of a very simple thing. For instance, when they watching an action movie, they really want to, for example, drive fast car. Driving fast, and they really affect everything, and I think they all get excited so much. خب بازم قاطی شد. فکر می‌کنم الان با این سوال اصلا کار کرده بودید قبلا؟ نه خانم دقیقاً اصلا مشخصه. نگاه کنید یهو انگار یه حسی بهتون دست داد که چون این سوال کار نکردید هول شدید. همطوری چند تا جمله رو به هم چسبوندید دیگه. خب بله خیلی سر و ته نداشت. They like to driving fast. They like driving. They are get excited. They get excited. معنی خاصی نداشت. نگاه کنید بهش فکر کنید الان سر جلسه نیست. اصلا هم عجله ندارید بهش فکر کنید. اوکی. سوال بعدی رو میپرسم. How do you think people
show their excitement. قبل از اینکه جواب بدید به این فکر کنید. به این فکر کنید که دقیقاً به چه شکل‌هایی دیدید که مردم اکسایتمنت خودشون رو، هیجان خودشون رو نشون میدن. فکر کنید. اصلا میخواید 50 ثانیه هم فکر کنید. ایرادی نداره. Okay. People in my country show their excited show their excitement. show their they expect دوباره از اول. excitement. In my country, people show their excitement in a deep ways, and it depends on that situation they are in. For example, in a party, people show their excitement with laughing, with smiling, and something like that. And in a stadium, when they are watching soccer, they shout and they yell and something like that. Very good. خیلی عالی بود. آفرین. اوکی، بریم سراغ سوال بعدی. خب، ارسالش کردم. شروعتان. خب، تایمتون تموم شد. Yes. My parents used to live in Taliban, and I was born in Taliban too. Taliban is Taliban is not far from Tehran, and it takes you just 3 hours. I love to spend my free time in Taliban because I can do various things in there. I can do various things in there, such as take a long walk and go to the river and breathe fresh air. And when I go to Taliban, I think I have some quality time with myself.
I can go there with I can go there by my car or some bus in a downtown. The last question. If I can improve this place, we didn't have any guests there. If I can do something for this place, I ask to government to bring some staff for gas in there because the weather in Talegan is really freezing and cold, and some people need to something to get them warm. اوکی. خب 2 دقیقتون رو پر کردید ولی بهتر از قبلی صحبت کردید. یه جاهایی حواستون نبود. مثلا گفتید it takes you just 3 hours. بدون که اشاره کنید خب it takes you just 3 hours که چی؟ To drive. To get there. It takes you just 3 hours to get there. یا میتونید حالا اضافه کنید from Tehran. It takes you just 3 hours to get there. اینکه it takes you just 3 hours رو به کار بردید take رو به کار بردید خیلی خوبه اما جملتون ناقص بود. used to به کار بردید خیلی خوب بود آفرین. I can do various things گفتید in there. Various things درسته؟ Things. بله. I can go there by my car. اشتباه نیست ولی انگلیسی ترش چیه؟ I can drive. I can drive yes. to طالقان مثلا. I can drive to طالقان. و نکته آخر نگاه کنید. جمله آخر بخش آخر سوال این بود که say how you would improve that place if you could. Conditional type if you could. بله. میتونید الان درستش رو بگید؟ بله میتونم. If یه لحظه if I could do something for this place, I would ask to government to do something for gas because they didn't have any gas. They don't have any gas. They don't have any gas. ولی ask to government نداریم. Ask the government میتونیم بگیم. Ask from the government هم میتونیم بگیم ask to نه. اوکی؟ بعد اولین بار که داشتید صحبت میکردید گفتید gas stoves. البته stoves بله. اون میشه اجاق گازا. منظور شما سیلندر گاز بوده. درسته؟ بله. میدونستید دارید اشتباه میگید یا نه؟ اصلا اشتباهی چون همش با استوو میگفتم از دهنم پریده. اشکال نداره. نه میخوام بدونم که میدونستید. میتونستید از گس بله. خب گس سیلندر. حالا سیلندر هم یادتون نبود گس خالی. چیزی که ازش مطمئن نیستید و حالا برای آیلتس نگید. خب بریم سراغ سوالات. Where do people in your country prefer to spend their holidays? One of the most popular places in places. One of the places. Yes. Okay. One of the most popular places in my country that people want to spend their free time is the north of Iran. All people want to go north of Iran. I don't know why. Okay, وایسید. Yes, of course. All people want to go north of Iran. الان دقیقاً از همینجا یهو هیجان زده میشید. خب یه اتفاقی که میفته وقتی سوالات حالا آیلتس یا سوالات اسپیکینگ و اینا ازتون پرسیده میشه
تمام حواستون رو سعی کنید بذارید روی پاسخ دادن از نظر گرامر واژگان. یه وقتایی یه سوالی ازتون پرسیده میشه مثل همین، هممون مثلا درگیر این هستیم، همه چرا میرن شمال، بابا این همه جای ایران داره، بعد یهو درگیر این حرفه میشیم، درگیر این بحثه میشیم، به خاطر همینم کلی ایراد پیدا میکنیم. الان من میخوام اون هیجانه رو بذارید کنار، خب خیلی آروم بگید. یه بار دیگه میگم از اول بگید، این توها و اینها رو اشتباهی به کارش نبرید. خب یه بار دیگه. Where do people in your country prefer to spend their holidays? از اول. All right. One of the most popular places in my country that people want to go there is north of Iran. Even in the weekend, they want to go to north of Iran. It has a really great nature and beautiful sea. But I can understand people why they prefer to be in a very long traffic in a road of north of Iran, and they spend a lot of time in a road, and they just spend 2 or 3 days, but most of them be in a traffic for a 1 day, and I can't understand them, but I don't like going to north of Iran. I prefer to go to some historical place or historical buildings and something like that. خب خیلی بهتر شد، ولی باز یه ایرادای ریز هست میگم بهتون. On the weekend، درسته؟ In the weekend، on the weekend. حتی at the weekend هم میتونید بگید، حالا تفاوت بین انگلیسی بریتیش و امریکنه، ولی in the weekend ندارید. بعد از want میدونید که to هست، ولی حواستون نبود، گفتید all want go there. All want to go there، درسته؟ All wanna, yes. Yeah, all wanna go there. آفرین. In a road of north. ایرادش چیه؟ On the road to the north. یا on the road of the north. Okay, not in a road. They spend time دوباره in a road. Most of them be in a traffic. این جناب بی که امروز نیاوردید بودیدش آخر سر دوباره آوردینش. Most of them be in a traffic. درستش چیه؟ همون most of them spendی که جمله قبلش گفته بودید خیلی قشنگ بود. yes. Most of them چی میخواید بگید؟ spend a lot of time مثلا اینجوری میشه گفت in the traffic. دوباره این traffic نه the traffic. کدوم traffic قبلش صحبت کردید، ترافیک جاده شمال. in the traffic to go to the some place. the و some با هم نمیاد. بله. یا some historical place یا the historical places. the some the نداریم. خب الان لطفا اینایی که میگم رو یادداشت کنید. از این به بعد که دارید الان دیگه با 3 بخش اسپیکینگ آشنا شدید دیگه. از حالا تا اون 5-6 ماهی که دارید تا آزمون اصلی باید مدام و همچنان اسپیکینگ رو کار کنید، صداتون رو ضبط کنید. این پایانی نداره. اوکی؟ جایی نیست که تموم شده باشه بگید من دیگه اسپیکینگ کار نمی‌کنم. اینو که میگم رو یادداشت کنید، تمیز بعداً برای خودتون بنویسید به صورت چی میگم به اصطلاح چیت باشه براتون. نه چیت به این به اصطلاح میگم برگ تقلب کوچیک. آره آفرین. نه که بخوایم تقلب کنیم، ولی یه چیز خلاصه که فوری ببینه چشمتون یادتون بیاد. used to، present perfect، passive، conditional، relative clause. اینها مواردی باشن که هر وقت هر سوالی، چه از بخش 1 چه اون لکچر کوتاه بخش 2 چه سوالات فالوآپ بخش 3 ازتون پرسیده شد، اول اینها به ذهنتون برسه. من چی بگم توش used to باشه، نه که من یه حرفی بزنم من چی بگم توش present perfect باشه. مثلا همین قضیه نورثو که گفتید حواستون باشه یه وقتای سوالات اینقدر برامون مثلا جالبن، از اون سوالاتی هن که
دوست داریم توی هر جمعی میشینیم دربارش حرف بزنیم، مثل همین قضیه نورد، خیلی از ذهنشون درگیر اینه. خب یهو هیجان زده نشید، اوکی؟ اونجا بر خودتون مسلط بشید، بگید من اینجا باید شعاف گرامر واژگان کنم. اوکی؟ مثلا همین رو میتونستید یه پرزنت پرفکت خوب توش بیارید، نیاوردید. میتونستید بگید مثلا از سالها پیش تا حالا، از وقتی من یادم میاد مردم همش پا میشن میرن شمال. یه پرزنت پرفکت، یه پرزنت پرفکت استمراری بیارید. پسیو رو که امروز اصلا نشنیدم شما به کار ببرید، درس قبلم یادم نمیاد، حالا شاید به کار بردید، ولی اینها کم کم میاده. یعنی با این استعدادی که دارید، با این دانش زبانی بالقوه‌ای که شما دارید، مطمئن باشید کار کنید و صداتون رو ضبط کنید و گوش بدید و توی همین جلسات شرکت کنید، خیلی زود میافتید روی ریل. اوکی؟ پس این چیت شیته، آره این چیت شیته جلوتون باشه، آره به دیواری جایی روی کتابتون اینقدر جلوتون باشه هی چشمتون بهش بیفته که دیگه بشه ملکه ذهنتون. هر وقت میخواید حرفی بزنید حداقل یه دونه از این موارد توش باشه. لزومی نداره هر یه سوالی که ازتون میپرسید هم یوزدو باشه، هم پرزنت پرفکت باشه، هم پسیو، نمیشه. این خیلی سخته. ولی یه دونش باشه. خب همین، اگه سوالی دارید بپرسید. نه خانم مبشر، فقط یه سوال. من یه مقدار ایده توی ذهنم نمیاد. یعنی اون لحظه‌ای که میخوام یه چیزی بگم، حتی فارسی هم مثلا یه چالش خیلی بزرگی داشتم در مورد کار کردن با یه مکان تاریخی بود. هرچی نشستم فکر کردم که خدایا چی بگم. آخر سر یه چیزی من در آوردی، یعنی قشنگ از خودم یه جایی رو ساختم به اسم یه آقای علی شاهی. گفتم اینو علی شاه ساخت، اسمش هم گذاشته مسجد علی شاه. حالا نمیدونم واقعا هست یه مسجد اینطوری برای خب ببینید الان که دارید تمرین میکنید، فقط ببینید این چیزی که این راهکاری که دارم میگم بهتون یه شمشیر دولبه است، خیلی حواستون بهش باشه. اینی که میگید ایده ندارید، خب اوایلشه، برای همه همینه. اصلا شما توی فارسی حتی تمرین همچین کاری کردید؟ یه کتاب فارسی که درباره بحث کردن باشه تا حالا خوندید؟ نه. پس اصلا همچین انتظاری از خودتون نداشته باشید. شما اولین باری که دارید برای یه همچین چیزی خودتون رو آماده میکنید و به انگلیسیه، پس نگید چون تو فارسی نیست پس تو انگلیسی هم نباشه. خب و حالا برسیم به اون شمشیر دولبه. لپتاپ و اینترنت، و حالا لپتاپ هم نه، گوشی و اینترنت دم دستتون باشه اینجور وقتا. وقتی یه موضوع این شکلی میبینید، یه سری به اینترنت بزنید، ببینید مثلا مکانهای تاریخی. یهو میبینید مثلا یه پل خیلی ساده توی همون طالقونی که مثلا 100 بار رفتید اومدید برفرض بوده که تاریخیه. یه مسجد تاریخی اونجا، یه خونه تاریخی، هیستوریکال هاوس مثلا. خونه‌های تاریخی کاشان. اینقدر جاها به ذهنتون میرسه بعدش اصلا نمیدونید کدوم انتخاب کنید. شروع کنید به سرچ کردن. خواستید اصلا به فارسی، ویکی‌پدیا رو بیارید، به انگلیسی سرچ کنید. بذارید یه کلماتی به چشمتون بخوره، ولی حواستون به اون لبه این شمشیره باشه. اونقدر وابسته نشید بهش که اگه ازتون بپرسم فیوریت فودتون چیه هم برید اونو سرچ کنید. خب بذارید اول همیشه به خودتون یه مقدار زمان بدید، ببینید چیزی به ذهنتون میرسه. دیدید یه 5 دقیقه فکر کردید واقعا ذهنتون خالیه، یه سرچ کوچولو بکنید. اجازه بدید اون سرچ شما رو روشن کنه، به اصطلاح اون جرقه رو بزنه، بقیه‌اش رو خودتون بگیرید. خب و یادتون باشه که وابسته نشید به این که بعد دیگه واسه هر یه موضوع کوچیکی نرید سرچ کردن. اینم مهمه. ولی یه بخش دیگه هم داره. یه وقتی هست شما میایید چیز میکنید، سرچ میکنید، درباره یه موضوعی صحبت میکنید، به یه جایش میخورید گیر میکنید. اینجور وقتا هم شما چیز کنید، سرچ کنید، هیچ ایرادی نداره. شما الان دارید تمرین میکنید، بعدا برای رایتینگ هم این کارو میکنید. اگه این کارو کردید توی گزارشتون برای من بنویسید، توی کلاس بعدی هم به من بگید. حتما. چشم حتما. ممنونم ازت. عزیزم، قربان شما. خیلی ممنون. خداحافظ.